بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدای بخشنده ترین و مهربان ترین. اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت. آنگاه که آسمان بشکافد و آنگاه که ستارگان پراکنده شوند. و اذا البحار فجرت و اذا القبور بعثرت. و آنگاه که دریاها به هم بپیوندند و آنگاه که قبرها زیر و زابر شکافته گردید. علمت نفس ما قدمت و اخرت. هر کس می داند چی چیز پیشا پیش فرستاده و چی چیز بر جای گذاشته است. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. ای آدمی، چی چیز تو را به پروردگار کریمت مغرور کرده است، فریفته است؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. آن که تو را بیافرید و اعضایت درست کرد و تو را معتدل قامت کرد و به هر صورتی که خواست اعضای تو را به هم انداخت، ترکیب داد. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. نه، شما روز جزا را دروغ می حسابید، حال آن که بر شما محافظان، فرشتگان وابسته شدند. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. کاتبان بزرگوار می دانند که شما چی می کنید. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. البته نیکوکاران در نعمتند و گناهکاران در جهنم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. در روز شمار قیامت به جهنم درآیند و از آن غایب نشوند. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. تو چی دانی که روز شمار چیست؟ باز هم تو چی دانی که روز شمار چیست؟ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. روزی است که کسی برای کسی دیگر هیچ کاری نتواند کرد و در آن روز فرمان خدا باشد.